usually what consumers are looking for is the right fashion. Usually they move with the weather. So if it's winter, they want to see tuck bottoms, tuck tops in the stores. If it's summer, they want to see those short sleeve tees, and most importantly, they want to see the value for the money. So pricing needs to be good as well. So in terms of preference between Western fashion and more African, have you noted any difference? At the moment, I think according to the customers that we receive, the preference is based on Western fashion. So in your opinion, do you think capitalism has had more influence on fashion in terms of promoting more Western type of clothing? Not really. I think it's just the mentality. Given the option, would you stock more of African or Zambian clothing than Western? Try. If it works out, then definitely put it into consideration. But people are getting more of the Western fashion. What type of fashion do you normally buy for the children? I think for children, it's not so much about fashion for me, but it's about what is weather appropriate at that given time. When you buy African things, African fashion or Zambian? African fashion, I usually have my clothes made. Okay. Yeah, so I'll get my own fabric and then I have it made. Okay. We So have a lot of good designers now, so I usually have my African affairs made. We don't stock African fashion, so we really get what we offer. So
cold seasons, they have warm clothing. So for me, when I'm shopping for people, it's really not about fashion. من فکر می‌کنید این لباسا یعنی مثلش توی کشور دیگه پیدا میشه یا نه؟ یعنی یه چیزی که منحصر به فرد ماست. فکر نکنم، چون میگم این چیز ذهنیه، بیشتر مدل‌ها ذهنیه. خودمون مثلا تجربهش می‌کنیم، طراحیش می‌کنیم. بعد آدمایی که میان اینجا بیشتر روی چه چیزی، چه معیاری دارن، از کدوم لباسا بیشتر می‌خرن؟ بیشتر رنگ واسهشون مهمه، بعد مدل مهمه. مثلا یه کتی دوست داره، یه طرف مثلا دوست داره کلاً شنلی باشه، از اینکه دوست داره کوتاه باشه کتی باشه، یکی داره ماکسی باشه بلند باشه. هر کسی یک پوشش دوست داره. اینجوری نمیشه بگین شخصا طرف میاد دست میذاره رو این. نه، بستگی به چیز خودش داره. الان کوتاه هم داریم، مثلا کتی با کت شلواری هست، بلند هست، لی هست، همه جوره هست. فکر می‌کنید لباسی که تنته رو میشناسی، یعنی اینکه میدونی پارچش از کجا اومده، طراحش کجایی بوده و چقدر زمان برده، چجوری رسیده به دست تو، فکر می‌کنی این چیزا رو میدونی در موردش؟ نه، اهمیت میدی به اینا؟ خیلی دوست دارم بدونم، ولی حتی اونا خودشون هم نمیدونن. یعنی گاهی مثلا ازشون سوال میپرسم، مثلا میگن که نمیدونم، یا مثلا پارچه‌شو نمیدونم از کی گرفتم، بعد خودم اومدم درست شدم و درست کردم، حالا یه برندم گذاشتن روش، ولی از 0 تا 100 خودشون انجام ندادن و اونا نمیدونن، خب منم نمیدونم و اینکه انقدر دغدغه داریم که اصلا به این چیزا فکر نمی‌کنیم. مثلا این لباسی که تنمه، جنسش و تا جایی که میدونم ایرانیه و یک برند خیلی خاصیه که اونجا تولید میشه، با پنبه هستش و من خودم خیلی پسند میکنم، چون هم خیلی ساده است، هم که یه وقتایی یک برشایی مثلا عجیب غریب میده، یا مثلا جیباشو بیش از حد بزرگ میکنه یا خیلی کوچیک میکنه، کج ماوجه یه جورایی، یا مثلا نوع دکمه، حالا این که دکمه نداره ولی مثلا یقه هاش و دکمه‌هایی که مثلا استفاده میکنه خیلی به دلنشینه، خیلی حس جالبی میده